سنتون از 50 سال بیشتره و بعضی وقتا احساس میکنید که پاهاتون سرد، سنگین یا پف کرده میشه، باید اینو بدونید که این یک مسئله ساده نیست، بلکه میتونه یک علامت مهم باشه که نشون از ضعف در جریان خون توی پاها میشه و اگه شما بهش توجه نکنید میتونه عواقب جدی‌تری مثل بی‌حسی، ورم و اختلالات حرکتی رو توی شما به وجود بیاره. امروز میخوایم 2 تا از بهترین خوراکی‌های طبیعی رو به شما معرفی کنیم که میتونن به بهبود گردش خون توی پاها کمک کنن. پس اگه میخواید توی سن بالا پاهای سالمتری داشته باشی، تا آخر این ویدیو با من همراه باش. دوستان عزیز سلام. اولین چیزی که باید بدونید اینه که مشکل همیشه از رگ‌ها و شریان‌های خونی نیست. معمولا ما در مواجهه با این مشکلات فوراً میریم سراغ داروهای شیمیایی، در حالی که گاهی مشکل از جای دیگه از بدن مثل کبد به وجود میاد. کبد یکی از اعضای اصلی بدن هست که وظیفه داره سموم رو از بدن دفع کنه. حالا اگه کبد عملکرد خوبی نداشته باشه، این سموم توی بدن انباشته میشن و فشار زیادی رو روی رگ‌های خونی وارد میکنن. این فشار باعث میشه که خون نتونه به راحتی از پاها به سمت قلب جریان پیدا کنه. در نتیجه شما احساس سرما، سنگینی یا پف کردن توی پاها رو داشته باشید. حالا اگه این مشکل جدی گرفته نشه، ممکنه به مشکلات پیچیده‌تری مثل اختلالات رگ‌های خونی یا مشکلات حرکتی منجر بشه. حالا اینجا ما میایم 2 تا ماده طبیعی رو بهتون معرفی میکنیم که میتونن این مشکل رو حل کنن. ولی دوستان عزیز، قبل از دیدن ادامه ویدیو، برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و اگه تجربه در این زمینه دارید، لطفاً نظرتون رو توی کامنت ها با من به اشتراک بذارید. اول از همه بیایید درباره زنجبیل صحبت کنیم. زنجبیل یه ریشه فوق‌العاده است که علاوه بر اینکه طعم خوبی به غذاهامون میده، خواص درمانی زیادی هم داره. یکی از مهمترین خواص زنجبیل اینه که جریان خون رو بهبود میده و باعث گشاد شدن رگ‌های خونی میشه. حالا وقتی رگ‌های خونی گشاد بشن، خون به راحتی میتونه جریان پیدا کنه و فشار کمتری روی قلب و سیستم گردش خون وارد میشه. زنجبیل به طور خاص در مواقعی که پاهای شما سرد میشن و احساس گزگز کردن و بی‌حسی رو دارن، میتونه تاثیر زیادی داشته باشه. بهترین روش برای مصرف زنجبیل هم اینه که یه تیکه کوچیک از زنجبیل تازه رو بیاید توی لیوان آب داغ بندازید و بذارید دم بکشه. 10 دقیقه بعد میتونید اونو میل کنید. شما باید به این نکته هم توجه داشته باشید، اگه زنجبیل بیش از حد جوشیده بشه، خواص درمانیش رو از دست میده. بنابراین باید همیشه در دمای ملایم دم بکشه. شما همچنین اگه دستگاه آب میوه گیری دارید، میتونید کمی زنجبیل تازه رو با آب میوه هاتون ترکیب کنید و از خواص درمانش بهره ببرید. عزیزان، شما چی؟ آیا تا به حال از زنجبیل استفاده کردید؟ اگه تجربه دارید، لطفاً نظرتون رو توی کامنت ها با من به اشتراک بذارید. حالا بریم سراغ دومین ماده غذایی که اون فلفل کاینه. فلفل کاین از انواع فلفل های قرمز تند به شمار میره که در درمان بسیاری از مشکلات جسمی مؤثره. این فلفل حاوی ماده به نام کپسایسین هست که میتونه باعث بشه رگ‌های خونی گشاد بشن و جریان خون بهتر و سریعتر بشه. علاوه بر این، کپسایسین به تنظیم فشار خون هم کمک میکنه و از ایجاد گرفتگی توی رگ‌ها جلوگیری میشه. در واقع مصرف منظم مقدار کمی از این نوع فلفل میتونه تاثیرات بسیار مثبتی روی سلامت رگ‌های شما داشته باشه و پاهای سرد یا سنگین رو تسکین بده. البته شما اگه به غذاهای تند عادت ندارید، میتونید از مکمل‌های این نوع فلفل استفاده کنید که دوز مشخص و کنترل شده دارن و میتونن به همون اندازه برای شما مفید باشه. اما تنها این 2 خوراکی کافی نیستن. شما باید حواستون باشه که بدن برای داشتن جریان خون خوب به پاکسازی و باز بودن مسیرهای دفع سموم نیاز داره. مثلا 3 تا ناحیه بسیار مهم توی بدن وجود داره که در صورت ورم کردن یا حساس شدن نشونه احتقان سیستم لنفاویه. این نواحی شامل پشت زانو، اطراف تاندون آشیل در پشت پا و کشاله ران هست. وقتی این مناطق ورم میکنن، به این معنی که سیستم گردش خون و سیستم لنفاوی شما با مشکل مواجه شده و باید به فکر بازسازی و پاکسازی اونها باشید.
راه حل‌هایی برای بهبود این مشکل وجود داره. یکی از بهترین روش‌ها استفاده از بروزکشی خشک هست که به تحریک جریان خون کمک میکنه. به این صورت که باید حرکت‌های بروزکشی را از پاها به سمت قلب انجام بدید تا خون به راحتی از پاها به سمت بالا حرکت کنه. روش دیگه که میتونید امتحان کنید ماساژ دادن این نواحی با لیف یا دست هست. این کار هم میتونه به حرکت بهتر خون و سیستم لنفاوی کمک کنه. حتی پرش روی ترامپولین های کوچیک هم یکی از روش های عالی برای فعال کردن جریان خون و سیستم لنفاوی. روزی چند دقیقه پریدن روی ترامپولین های خونگی میتونه گردش خون شما رو فعال کنه و کمک کنه پاهاتون از پف کردن و سنگینی خلاص بشه. بنابراین باید به این نکته هم توجه کنید که افزایش سن به تنهایی باعث کاهش گردش خون نمیشه. بدن ما به طور طبیعی میتونه با گذر زمان بهبود پیدا کنه. فقط کافیه با استفاده از مواد غذایی و روش‌های ساده‌ای مثل زنجبیل، فلفل کاین، پاکسازی کبد و فعال کردن سیستم لنفاوی شما به اون کمک کنید. این اقدامات میتونن تفاوت‌های زیادی رو توی سلامتی و کیفیت زندگی شما به وجود بیارن. ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. اگه این اطلاعات براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.